اکثرا مردم گردبادهای خطرناک را در فیلم‌های هالیوودی می‌بینند، زیرا تقریباً 65% گردبادهای جهان در آمریکا رخ می‌دهد. گردبادها چگونه به وجود می‌آیند و تا چه حد خطرناک بوده می‌توانند و همچنان فرق بین گردباد، طوفان، تایفون و سایکلون چیست و زیادترین گردبادها چرا صرف در این یک جای کوچک در آمریکا رخ می‌دهد. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. گردباد به یک مجموعه از بادهای گفته می‌شود که از آسمان به صورت چرخک زده به طرف زمین می آید. بعضی این گردبادها تا حد شدید و خطرناک می باشند که هر چیزی در پیش رویش بیاید با خود به بالا می کشاند. اگر به نقشه جهان نگاه کنیم، گردبادها بجز از قاره انتارکتیکا باقی در تمام قاره ها رخ می دهد. در بعضی جاها یک گردباد عادی، اما در بعضی جاها خیلی شدید. همه ساله 2000 گردباد ثبت می شود که از آن جمله 1300 گردباد تنها در امریکا می باشد که از تمام گردبادهای جهان خطرناکتر می باشند. قسمی که گفتیم در تمام آمریکا 1300 گردباد رخ می دهد که از این جمله 800 آن فقط در یک منطقه رخ می دهد. در این منطقه شهرهای تگزاس، اوکلاهوما، کنزاس و نبراسکا شامل می باشند که به این منطقه کوچه گردبادها می گویند، به خاطر که این مناطق در بهترین حالت برای استقبال گردباد قرار دارند. قبل از این که بفهمیم چرا در این منطقه اینقدر گردباد رخ می دهد، باید بدانیم که گردباد چگونه به وجود می آید. گردبادها به صورت عموم زمانی که یک نوع رعد و برق خاص رخ می دهد تشکیل می شوند. این رعد و برق به نام سوپرسل یاد می شود. اگر به تصاویر گردبادها نگاه بیاندازیم، در بین همه تصاویر یک شباهت وجود دارد و آن وجود این سوپرسل می باشد. این سوپرسل زمان رخ می دهد که مسیر بادها در زمین به یک طرف باشد و مسیر باد در هوا به طرف دیگر. در بین این دو مسیر مختلف بادها یک تونل به وجود می آید که در آن هوا به شکل دایروی می چرخد. در شروع این تونل به صورت افقی می باشد که خطرناک نیست، اما اگر این تونل در بالای یک منطقه رخ دهد که در نزدیکی آن دریا وجود دارد، خیلی خطرناک می باشد. موجودیت دریا این شکل تونل را آهسته آهسته از افقی به عمودی تبدیل می کند و زمانی که به صورت عمودی تبدیل می شود، تمام قضیه به دیگر روی می شود. حال به این گردباد معمولی گفته نمی شود، بلکه گردباد چرخشی سوپرسل یاد می شود. زمانی این سوپرسل خیلی خطرناک می شود که به بخار آب از روی زمین به بالا برود که اندازه سوپرسل را خیلی زود بزرگ می سازد. قسمی که هوا در سوپرسل به صورت چرخشی در حرکت می باشد، به همین قسم بخار آب نیز به صورت چرخشی وارد سوپرسل می شود که یک تونل ارتباطی از زمین به بالا می سازد که به نام ابر قیفی یاد می شود. زیادتر سوپرسل ها قسمی هستند که در آن یک یا زیادتر از یک ابر قیفی وجود دارد. اگر این ابر قیفی شکسته نشود و به همین طریق به بالا برود، با آب یک جا شده دوباره به زمین برخورد می کند که در این زمان به نام پیچ و تاب و یا گردباد یاد می شود. سرعت هوا در داخل گردبادها بسیار تیز می باشد که 480 کیلومتر در ساعت می چرخد و هر چیزی که در روی زمین پیش روی او بیاید از بین می برد و یا با خود به بالا می برد. درختها، اشارات ترافیکی، سقف خانه ها و حتی در بعض مناطق تمام خانه را با خود به بالا می کشاند. این بادها آنقدر قدرتمند می باشند که انسانها و حیوانات را نیز به بالا می کشانند. نه تنها این، بلکه مسیر موتورها را نیز تغییر می دهد. هر قدر این گردباد ادامه پیدا کند، هر چیز را به داخل خود می کشاند. بعداً او چیزها را به دوردست ها پرتاب می کند. زیادترین ضرری که می رساند را همین کار می کند. پس در کوچه گردباد در امریکا تمام او شرایط موجود می باشد که گردباد به وجود بیاید. از خلیج مکزیک بخار گرم هوا به طرف شمال این منطقه می آید. از طرف غرب آن اقیانوس آرام و خلیج کالیفرنیا هوا را از فراز کوهها به این منطقه خیلی سرد و بلند می رساند. زمانی که این دو هوای مختلف به همدیگر می رسند، یک تونل بادی می سازند. بادهایی که از مکزیک می آیند با خود آب می داشته باشد و زمانی که با این بادهای طرف غرب برخورد می کنند، از حالت افقی به عمودی تبدیل می شوند که سوپرسل در این منطقه بسیار با آسانی به وجود می آید. و قسمی که قبلا گفتیم، زمانی این سوپرسل بزرگ و بزرگتر می شود که بخار آن در آن اضافه شده برود. حال ضرور نیست که هر سوپرسل باید تبدیل به گردباد شود. در بعض موارد بارانهای شدید در پی دارد که این باعث می شود هوای بالای سوپرسل سرد شود و این چرخش از بین برود. اما در کوچه گردبادها این عمل صورت نمی گیرد، چون بادهایی که از غرب می آید خیلی تیز می باشند
و این باعث می شود که بخار آب از بین نرود و سوپرسل بزرگ و بزرگتر شده برود. همین است دلیل اصلی این که چرا در این شهرها نسبت به تمام جهان گردبادهای زیاد رخ می دهد که تقریبا در یک سال 800 گردباد می باشد. این بود گردباد. اما طوفان چند شکل دیگر نیز دارد که به نامهای هریکن، تایفون و سایکلون یاد می شود. چطور می توانیم تفاوت بین همه اینها را پیدا کنیم و بدانیم که کدام آن در حال وقوع است؟ در اصل همه اینها از یک خاندان طوفان می باشند و هیچ فرق با یکدیگر ندارند، به جز این که در هر منطقه نام مختلف را به خود می گیرد. اگر به نقشه نگاه کنیم، در قسمت شمال غربی اقیانوس آرام که کشورهای ژاپن، کره جنوبی و قسمت شرقی مرز روسیه طوفان‌هایی که به وجود می آید به نام تایفون یاد می شود. همین قسم در اقیانوس هند طوفان‌ها را سایکلون، در اقیانوس اطلس شمالی و یا شرق اقیانوس آرام طوفان‌هایی که رخ می دهد به نام هریکن یاد می شود. این هر سه طوفان به یک شکل می باشند، اما اگر در مقابل گردباد قرار بگیرد خیلی تغییرات را مشاهده می کنیم. بزرگترین فرق اینها اندازه آن می باشد. اندازه هریکن به صورت حیرت انگیز 1600 کیلومتر است، در حالی که اندازه بزرگترین گردباد 2 کیلومتر ثبت شده است. اما گپ اگر در تخریب باشد، در حالی که گردباد از هریکن خیلی کوچک است اما سرعت تخریب آن خیلی زیاد است. خطرناکترین هریکن که با آن کاتگوری 5 میگویند سرعت هوا در آن تا 250 کیلومتر در ساعت می باشد، اما سرعت خطرناکترین گردباد که تا حال ثبت شده است زیادتر از 480 کیلومتر در ساعت است، یعنی سرعت آن 2 برابر هریکن است. فرق دیگر این است که پیشبینی هریکن 36 ساعت قبل می تواند صورت بگیرد، اما گردباد تا 13 دقیقه پیشبینی نمی شود. همین دلیل است که گردباد وقتی که حمله می کند یک باره حمله ور می شود. 3 می 1999 ساعت 6:28 دقیقه در ایالت اوکلاهوما امریکا گردباد یک باره حمله کرد. در شروع این گردباد در کاتگوری 4 قرار داشت، اما آهسته آهسته شکل خطرناک کاتگوری 5 را به خود گرفت. بعد از گذشت 85 دقیقه تباهی بالای اوکلاهوما، ضرر به ارزش 1 میلیارد دلار و جان باختن 36 نفر خاتمه یافت. این بزرگترین گردباد تاریخ است که تا حال ثبت شده بود که حال به نام گردباد پل و نهر مور یاد می شود. در حالی که در آن زمان بزرگترین گردباد در اوکلاهوما در حال رخ دادن بود، در همان زمان 71 گردباد دیگر در 5 ایالت پهلوی آن نیز حمله کرده بود. گردباد قابل تشویش دیگر نیز در 25 نوامبر سال 2018 در جزیره کوه لیپ نزدیک تایلند توریست ها نه یک نه دو بلکه 4 گردباد را همزمان در حال لمس کردن آب مشاهده کردند. گردبادهای سراب را آنقدر جدی نمیگیرند، اما به این معنی نیست که دشمن را باید کم گرفت. این گردباد بسیار با آسانی میتواند مسیر قایقها را تغییر دهد. در این ویدیو با وضاحت دیده می شود که 2 کیلومتر دور سطح آب را این گردباد به بالا کشانده است که میتوانیم درباره قدرت آن حدس بزنیم. ما نمیتوانیم که جلو این طوفان‌ها و گردبادها را بگیریم، اما از ضرر خیلی زیاد آن جلوگیری کرده میتوانیم. ستلایت‌ها در بالای اقیانوس‌ها و سیستم هواشناسی زمین هر 5 دقیقه بعد دریاها و اقیانوس‌ها را بررسی میکنند. اگر طوفان در شرف وقوع باشد، مسیر آن کدام طرف است، سرعت آن چقدر است، همه اینها را با کمک ستلایت و مقامات محلی اطلاع رسانی میکنند. امیدوار هستیم که این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد. پس چینل ما را سابسکرایب کنید و با دوستان خود شریک سازید.